کرسی چینی چقدر باید باشه؟ خیلی ها میگن کرسی چینی باید 30 سانت باشه، 40 سانتی متر باید براش در نظر بگیم. همینجوری دیمی روی هوا میگن که کاملا اشتباه هستش. کرسی چینی بستگی به طول زمین شما داره. کرسی چینی روی فونداسیون رو ما چرا انجام میدیم؟ به خاطر اینکه دور تا دور فونداسیون و جایی که حالا دیوار داخلی ممکنه ما داشته باشیم هم کرسی چینی میکنیم، آجر فشاری میچینیم و بعد از اینکه آجر فشاری چیدیم دیوار میاد رو قرار میگیره. این تکیه‌گاهی میشه برای این خاک‌های روی فونداسیون. فونداسیون شما باید از نسبت به اون جدولی که توی خیابون هستش یه مقداری پایین تر باشه که بتونیم این لوله های تأسیساتی و لوله های فاضلابمون رو از روی فونداسیون با شیب مناسبی به داخل کوچه انتقال بدیم که این شیب مناسب بین 1 تا 2% که اگه خیلی زیاد بشه اون در واقع مایعات داخل لوله خارج میشه، اون مدفوع ها و اون جامدات باقی میمونه و عملا تخلیه به درستی اتفاق نمیفته. اگه شیبش هم باز کم باشه که کلا تخلیه به درستی اتفاق نمیفته. به خاطر بین 1 تا 2% یه چیز مناسبی هستش. حالا چقدر باید کرسی چینی رو در نظر بگیریم؟ یعنی فونداسیون ما پایین‌تر باشه نسبت به کد 00 که روی جدول ما میشه، چقدر باید پایین‌تر باشه؟ بستگی به طول زمین داره. ما اینجا طول ساختمون 15 متر هستش. اگر شیب 2% همیشه بیشترینش رو باید در نظر بگیریم. 2% هم فرض مثال در نظر بگیریم، 2% ضرب در 15 متر بکنیم میشه 30 سانتی متر. یعنی باید 30 سانتی متر لوله ما اینجا بالاتر باشه نسبت به اون انتهای در واقع فونداسیون ما که شیب مناسب این لوله داشته باشه، بتونه آب به راحتی و اون فاضلاب و داخل درستی تخلیه بشن. پس نسبت به این قسمتی که اون انتهای ما هستش باید اینجا 30 سانتی متر اگه شیب 2% بدیم باید بالاتر باشه دیگه. 15 هر چقدر طولتون بود به ازای هر 1 متر طول باید بین 1 سانتی متر و 2 سانتی متر شیب داشته باشه که اینجا 15 متر 2 سانتی شیب بگیریم میشه 30 سانتی متر. 30 سانتی متر باید اینجاش بزرگتر باشه. ببینید این کف لوله تا روی فونداسیون شما 30 سانتی متر باید بالاتر باشه. خود لوله هم 12 سانتی متر. 30 به علاوه 12 میشه 42 سانتی متر. 42 سانتی متر. چند سانتی متر اینجا باز ملات داریم و یه شیب قراره بخوره دیگه روی یعنی در واقع کف پارکینگ ما که اون هم شما در نظر بگیرید 5 سانتی متر 2-3 سانتی متر باز سنگ میخوره یا در حقیقت موزاییک میشه که اونم هولوش 10 سانت کلا در نظر بگیری. 42 سانتی متر اونم 10 سانتی متر یا حتی 8 سانتی متر هم در نظر بگیری دور و بر 50 سانت میشه. یعنی حداقل برای این پروژه که 15 متر طول ساختش هست باید حداقل 50 سانتی متر شما کف سازی داشته باشید، بتونید لوله هاتون رو با شیب مناسبی روی فونداسیون هدایت بکنید به سمت داخل خیابون و داخل کوچه. اینو حتما دقت بکنید بهش و برای پر کردنش هم خاک نرم حتما باید استفاده بکنید. زیر شما ماسه میریزیم، با بالاش و کناراش هم خاک نرم میریزیم، بعد این سنگ ها و درشتانه ها رو در واقع اضافه میکنیم بهش. خیلی ممنون میشم که اگر این ویدیو برات مفید بوده لایکش کنید که بتونم انرژی بگم و ویدیوی خیلی بیشتری براتون منتشر بکنم. خیلی مخلصیم. ابعاد و اندازه خود درب پارکینگ باید چقدر باشه؟ یه عرض داره، یه ارتفاع داره درب پارکینگ شما که عرض و ارتفاعش کاملا بستگی به تعداد خودروها و تعداد پارکینگ های شما داره. اگر بین یه دونه ماشین تا 3 تا ماشین قرار باشه داخل پارکینگ ما جای بگیره و قرار بگیره به صورت اختصاصی، حداقل عرض درب پارکینگ ما باید 3 متر مفیدش باشه. یعنی بعد از این در واقع چارچوبی که قرار داره تا این قسمت چارچوبش باید که باز که میشه باید حداقل 3 متر مفید بمونه. مورد دوم، اگر تعداد پارکینگ های ما بین 4 تا 24 تا باشه تو حالت حداقل عرض درب پارکینگ باید 3.5 متر باشه و اگر بیشتر از 25 تا خودرو قرار باشه داخل این پارکینگ ما جای بگیرن و پارک بکنن، حداقل عرض درب پارکینگ ما باید حداقل 5 متر باشه. حالا ارتفاع درب پارکینگ باید چقدر باشه؟ باید
2 متر و 10 سانتی متر باشه. ارتفاع درب پارکینگ ما از روی این چارچوب درب سنجیده میشه تا زیر اون قسمتی که ما سرگیر داریم. اون قسمت الان سرگیر دیگه باز نمیشه. تا اون قسمت باید حداقل 2 متر و 10 سانتی متر باشه. توی یک حالت میتونیم ارتفاع خود پارکینگمون رو به 195 سانتی متر کاهش بدیم. یعنی حداقلش میشه 195 سانتی متر. توی حالتی که ما 3 تا پارکینگ حداکثر داشته باشیم، توی اون پارکینگ ما 3 تا ماشین بیشتر پارک نشه. و مورد مهمتر اینه که درب توی حالتی که 195 سانتی میتونیم قرار بدیم، درب نفررو ما، یعنی آدم از اینجا رفت و آمد میکنه، افراد از اینجا رفت و آمد میکنن، این درب نفررو جدای از این پارکینگ باشه، یعنی بیفته کنارش و این درب مستقل باشه، چون اون حداقل 210 سانتی متر رو میخواد. ولی درب پارکینگ میتونیم تا 195 سانتی برای این موردی که بهتون گفتم، اگه 3 تا ماشین و کمتر باشه. حالا مورد بعدی و آخری که خیلی مهمه در مورد تعداد درب‌های پارکینگ. خیلی ها میان توی یک کوچه، توی یک خیابون 2 تا 3 تا درب قرار میدن. آیا این مجازه؟ ببین بستگی درب، یه دونه بیشتر درب پارکینگ نباید داشته باشید داخل ساختمونتون. اگر عرض گذر شما، یعنی عرض سواره رو و پیاده رو شما بیشتر از 20 متر باشه، شما میتونید 2 تا درب پارکینگ قرار بدید، به شرط که فاصله این درب پارکینگی که اینجا دارید با فاصله در واقع اون درب پارکینگ کنارش باید حداقل 14 متر باشه که بتونید در واقع اون درب پارکینگ جداگونه و جدیدی بذارید.